امروز میخوام یک چند نکته را در رابطه با فواید روزه از نظر طبابت یا از نظر طبی براتون حضورتون بیان کنم. دوستان عزیز، 6 نکته است که روزه و از نظر طبی و صحت خیلی مفید و فایده دارند. اول نکته اولی است که استراحت کامل دستگاه هاضمه و متابولیسم بدن و چی شامل کدام چیزها می باشد. یکی معده استراحت میکند، معده راحت می باشد، در جریان روز خورد و نوش گپا بند می باشد، معده فعال می شود دوباره و روده های بزرگ چی می شود؟ پاکسازی می شود. دوستان عزیز، روده های بزرگ چی می شود؟ پاکسازی می شود. اما سموم و مشکلاتی را که در روده ها موجود می باشد این چی می شود؟ توسط همی که دوباره خورد و نوش کم می شود بیرون می شود. نفخ و باد، سوزش معده این گپا چی می شود؟ در جریان ماه مبارک رمضان کاهش پیدا می کند. و نکته دوم از نظر طبابت چی است؟ تنظیم قند و چربی های خون است. زمانی که ما و شما روزه میگیریم قند و شکر چی میشه؟ کنترل میشود. چربی های خون چی میشه؟ کنترل میشود. قند خون متعادل میشود. چربی های اضافی بدن چی میشه؟ سوختانده میشه، از بین میرود و خطر دیابت و چاقی هم در ماه مبارک رمضان چی میشود؟ کاهش پیدا میکند. نقطه سوم چی است؟ تقویت قلب و فشار خون است. دوستای عزیز، روزه از نظر طبابت وقتی که زمان ما شما روزه میگیریم قلب چی میشه؟ تقویت میکنه و فشار خون چی میشه؟ خیلی متعادل میشه، کنترل میشه. روزه فشار خون چی میکنه؟ پایین میاره. زمانی که ما شما خورد و نوش گپا کم میشه، چربی کم میشه، مایعات کم میشود، فشار خون طبعا چی میشه؟ داون میشه، پایین میشود و کلسترول خون، چربی های خون چی میشه؟ دوستای عزیز، کاهش پیدا میکنه، کم میشود، سویه از یا پایین میآید. قلب چی میکند؟ سالمتر و خوبتر و بهترتر وظیفه خود انجام میدهد. دوستای عزیز، نکته چهارم چی است؟ تقویت سیستم ایمنی است. تقویت سیستم ایمنی یعنی سیستم دفاعی عضویت چی می شود؟ در ماه مبارک رمضان فعال می شود، خوبتر و بیشتر و خوبتر چی می شود؟ تقویت می شود. سلول های ضعیف چی می شود؟ از بین می رود و سلول های جدید و قوی چی می شود؟ ساخته می شود. بدن در برابر بیماری ها و چیز متعادل می شود. و نکته پنجم چی است؟ نکته پنجم که از نظر طبابت روزه آرامش روانی و کاهش استرس است. استرس را کم میکند، ذهن را آرام میسازد، تمرکز و صبر را چی میکند؟ بیشتر میسازد. نکته ششم پاکسازی و ترمیم سلول های اتوفاژی. دوستای عزیز، در ماه مبارک رمضان بدن چی میشه؟ سلول های کانه و معیوب چی میشه؟ تخریب میشه، از بین میره. اما در مقابل سلول های جدید و فعال چی میشه؟ ساخته میشود. این فوایدی بود که دوستای عزیز روزه از نظر طبابت چنین فوایدی را در قبال خود دارد. امیدوار هستم که بر معلوماتتان بیافزاید و خداوند ما و شما را صحت کامل و عافیت کامل برای همه ما و شما نصیب بگرداند. السلام علیکم و رحمت الله.